همون زندگی عادی که داداش در آخرم بخواه حساب بکنی، همین زندگی خیلی به من میچسبه. وسیله ها رو برداشتم و ساک سن آنتونیو رو برداشتم، دارم میرم آفیس. یه نیم ساعت اونجا یه چخچخی بکنم و برم سن آنتونیو برای تهیه آذوقه. فردا شبم مهمون داشتم، بعد دیگه هوام سرد بود، بعد داداش حقیقتا هواپیما منو خسته کرده بود. دیشب ساعت 7 دیگه تعمیرگاه رو بستم. دروغ چرا به شما بگم، خوابیدم داداش. 7 خوابیدم، ساعت 5 اینا بیدار شدم. بیدار شدم دیدم حاجی بدنم جون نداره، بعد با صدای بدن تو گوش کنی دیگه. دیدم بدنم میگه طلق طلوق، یعنی میگه خارکسته اگه راه بری میریزه همش. بودم اوه بریز پس. بودم وایسی جون برگرد تو رخت خواب دوباره. وضعم حاجی بعد کلا داداش من مال سرما حقیقتا نیستم. الان هوا امروز یکی از سردترین روزای هیوستنه دیگه. میرم سن آنتونیو و رسیدم اونجا کارمارامو انجام میدم. بعد امروز داداش دروغ چرا به شما بگم 3 ساعت تا 4 ساعت ورزش امروز. 1 ساعت پا، 1 ساعت کاردیو، 1 ساعت کششی و شکم، 1 ساعت هم اونجا ببینم اگه دختر چیزی بود درگیر اونا باشم. خوش طول میکشه دیگه تا ببینم با کسی هست نیست دیگه. این بساط منه دیگه. فردا شبم حاج عارف از سوئد اومده، با یه دوست دیگه داریم که این ماشین دیجی کلی و اینا رو براش بهش فروخته بود که 7-10 تا ماشین داره. رفیق دارم عربه. من و حاج عارف و اون و حاج آرش فردا میریم یه رستوران میشینیم به صرف شام. آره دیگه حوصله شلوغ قلوغی ندارم دیگه. فردا تولد منه مثلا دیگه. تو زندگیمون انقدر کلمه تولد دیگه بدم اومد آجی. حالا من یه داستانی در مورد سرما به شما بگم. من گردنم گرم باشه، اگه لخت مادرزادم باشم سردم نمیشه. فقط گردنم مشکله. اینجا سردی بود. الان باید این جوجه دختر بندازی این لا اینو ببندم اینجا باشه همونده تا شبمون تو باشه. هی گاز بکنیم اینجا من اینجوری کنم. ساعت داداش 8 دارم میرم از این کارواشایی که میری تو، چون اول هفته است میخوام فرش تمیز شروع کنم، چون خودم اصلا بوی طلا میدم. همه چیم لباسا رو عوض، دوباره دوش گرفتم، اتکلون، کرم، نمیدونم فلان، اسپری تو دماغ، تو کون همه رو زدم تمیز.